محمد محقق معاون دوم ریاست اجراییه و رهبر حزب وحدت اسلامی به بلخ آمده است تا موضوعات مطرح شده در سفرش به ترکیه را با مردم شریک سازد. آقای محقق با حضور یافتن در میان جمعی از هوادارانش میگوید با رهبران حزب جنبش و جمعیت روی موضوعات مانند متحد کردن مردم، گرفتن حق پایمال شده مردم و زیر پای شدن رأی‌های چند میلیونیشان گفتگو کردند. اختلاف در داخل افغانستان اعلان میکنیم و اگر شد اگر مردم بازگه نشد للمی اول سعی میکنیم که حکومت جور بمانه، حق حقوق مردم داده شود. باز اگر حق حقوق داده نشد باز صدا ممکنه بلند شد و در عرصه سیاسی کل دنیا یک تکان خواهد خورد. آقای محقق همچنان گله‌هایی دارد از رئیس جمهور غنی. میگوید تمام وزیران تیم اصلاحات از سوی رئیس جمهور به صلاحیت شدند. او از طرفهای سیاسی میخواهد تا بیایند و سیاسی گفتگو کنند. خیلی حوصله کردیم، قریب 2-3 سال است، روز به روز حقوق مردم پایمال شده رفت. اگر یک چند تا وزیری هم بود صلاحیتاش گرفته شد، به عزت و به آبرو شد، بدون گناه و بدون دلیل. در همین حال آقای محقق میگوید ائتلاف 3 حزب برجسته سیاسی افغانستان تا حالا به گونه رسمی اعلام نشده و اگر وضعیت سیاسی به همین شکل ادامه یابد به زودی ائتلاف نجات افغانستان اعلام و در عرصه سیاسی نه تنها افغانستان بلکه دنیا تکان خواهد خورد.